وقتی میشنوی خودشیفتگی، شاید سریع یاد آدمایی بیفتی که جلوی آینه عاشق خودشونن یا دائم فخر میفروشن. اما روانشناسی میگه ماجرا خیلی پیچیده تر از ایناست. خیلی وقتا خودشیفتگی اونجوری که فکر میکنیم آشکار نیست، بلکه پنهانه. تو این ویدیو میخوام با هم بریم سراغ 8 نشونه‌ای که اگه با دقت بهشون نگاه کنیم، شاید بفهمیم رد پای خودشیفتگی توی خودمون هم هست. سلام به همه دوستان خوب کانال تغییر دیدگاه. اگه بهت بگم بعضی از رفتارهای روزمرت مثل اینکه همیشه میخوای همه چی تحت کنترلت باشه یا وقتی کسی یه انتقاد کوچیک میکنه فوری به هم ریزی، ممکنه نشونه یه الگوی خودشیفتگی باشه. باورت میشه؟ خودشیفتگی یعنی چی؟ اول بذاریم تعریف درستشو داشته باشیم. خودشیفتگی یا نارسیسیسم تو روانشناسی به معنای داشتن حس خودبزرگبینی، نیاز شدید به تحسین و کمبود همدلی با دیگرانه. حالا نکته مهم اینه، نارسیسیسم یه طیفه، یعنی همه ما درجه ای ازشو داریم. یه ذره‌اش لازمه چون باعث اعتماد به نفس و انگیزه میشه. ولی وقتی از یه حدی بیشتر بشه و توی زندگی روزمره و روابط آدم اختلال ایجاد کنه، اون وقته که میشه اختلال شخصیت خودشیفته یا Narcissistic Personality Disorder. پس حواسمون باشه. حرف امروز ما بیشتر درباره ویژگی‌های خودشیفتگی هست، نه لزوماً اختلال شدیدش. نشونه اول، کمالگرایی و کنترلگری. فرض کن داری با یه نفر روی یه پروژه کار میکنی. اون شخص همه چیزو دقیقاً باید همون جوری که تو ذهنش انجام بده. نه تنها کار خودشو، حتی کار تو هم میخواد کنترل کنه. پشت این رفتار چیزی هست به اسم ایگو آیدیال یا من ایدئال. یعنی یه تصویر خیالی از خودت داری که همیشه بی‌نقصه و مدام میخوای بهش برسی ولی هیچ وقت هم نمیرسی. این حس باعث میشه آدم نه از خودش راضی باشه نه از دیگران. نکته علمی، پژوهش‌ها نشون میده کمالگرایی بیمارگونه اغلب با اضطراب و افسردگی همراهه. چون فرد دائما در حال تلاش برای رسیدن به یه معیار دست نیافتنیه. راهکار، به خودت یاد بده که به اندازه کافی خوب هم ارزشمنده. همه چیز لازم نیست بی‌نقص باشه. تمرین رها کردن. هفته یه بار عمدن یه کار کوچیک رو کامل انجام نده. مثلا میزت رو بی‌نقص مرتب نکن. بذار مغزت یاد بگیره دنیا به آخر نمیرسه. تو روابط وقتی حس کردی داری طرف مقابل رو کنترل میکنی، مکس کن و ازش بپرس تو دوست داری این کار چطور انجام بشه؟ این کمک میکنه کنترل از دست در بیاد و رابطه سالمتر بشه. نشونه دوم، احساس برتری. حتما دیدی آدمایی رو که تو هر بحثی، حتی در مورد چیزی که هیچ تخصصی ندارن، میگن نه فقط من درست میگم. این همون گراندیاسیتی یا احساس برتری غیر واقعیه. جالبه بدونی خیلی وقتا این رفتار یه ماسکه. پشتش ممکنه احساس بی‌ارزشی خوابیده باشه. آدم برای اینکه زخم درونی کافی نبودن و پنهون کنه خودشو بالاتر نشون میده. نکته علمی، روانشناسا 2 نوع نارسیسیسم رو توضیح میدن. نارسیسیسم آشکار یا گراندیوز نارسیسیسم، پر از اعتماد به نفس و خودبرتربینیه. نارسیسیسم پنهان یا vulnerable نارسیسیسم، در ظاهر خجالتی یا حساسه ولی درونش پر از نیاز به تحسین و ترس از طرد شدنه. راهکار، 1. تمرین فروتنی آگاهانه. هر روز یه موقعیت کوچیک پیدا کن که از کسی چیزی یاد بگیری، حتی اگه فکر میکنی ازش سرتر هستی. مثلا بگو میشه بهم نشون بدی چطور این کار رو انجام دادی؟ 2. یادآوری اصل برابری. با خودت تکرار کن هر کسی چیزی برای یاد دادن داره. این جمله ساده ذهن رو از حالت من بالاترم به حالت ما برابر ولی متفاوتیم تغییر میده. 3. تمرین قدردانی. هر روز 3 ویژگی یا توانایی از اطرافیانت رو بنویس که واقعا تحسینشون میکنی. این تمرین باعث میشه مغزت یاد بگیره به جای تمرکز روی من بالاترم، روی دیگران هم ارزشمند هستن تمرکز کنه. 4. ذهن آگاهی در گفتگو. وقتی حس کردی میخوای خودتو بالاتر نشون بدی، یه مکس کن و به جای تعریف از خودت، یه سوال از طرف مقابل بپرس. اینطوری گفتگو متعادل تر میشه.
نشونه سوم، مسئولیت گریزی. وقتی چیزی خراب میشه، اولین واکنش اینه که بگی خب تقصیر فلانی بود. اینجا یه مکانیزم دفاعی وارد بازی میشه به اسم پروژکشن یا همون فرافکنی. یعنی چی؟ یعنی فرد نمیخواد با بخشای ناخوشایند خودش روبرو بشه. مثلا بی‌دقتی، اشتباه یا حتی ترس از قضاوت. برای همین اون بخش رو پرت میکنه روی بقیه. نکته علمی. توی روانکاوی، فرافکنی یکی از مکانیزم‌های دفاعی اولیه محسوب میشه. یعنی روش خام و ناپخته برای کنار اومدن با اضطراب درونی. حالا فکر کن توی رابطه عاطفی هم اینجوری باشه. مثلا به جای اینکه بگی ببخشید من بد حرف زدم، سریع بگی تو مقصری که من اینطوری شدم. اینجوری کم کم اعتماد از بین میره و رابطه فرسوده میشه. راهکار؟ وقتی چیزی خراب شد، قبل از اینکه بگی تقصیر فلانی بود، از خودت بپرس من چه نقشی داشتم؟ حتی اگه 10% تقصیر تو بوده باشه، همونو بپذیر. یه تمرین ساده. هر روز یه موقعیت کوچیک پیدا کن و با صدای بلند بگو این اشتباه من بود. این کمک میکنه مغزت کم کم به پذیرش مسئولیت عادت کنه. نشونه چهارم، کمبود همدلی. همدلی یعنی بتونی خودتو جای طرف مقابل بذاری. وقتی کسی ناراحته، حتی اگه تو دلیلشو درک نکنی، بتونی احساسشو ببینی و همراهی کنی. آدم خودشیفته معمولاً تو این بخش مشکل داره، چون بیشتر تمرکزش روی خودش و نیازهاشه. به همین خاطر رابطه‌هاش بیشتر حالت یک طرفه پیدا میکنه. فرض کن دوستت بهت میگه امروز واقعاً روز سختی بود، همه چی به هم ریخته بود. و تو بدون اینکه لحظه‌ای گوش بدی یا حسش رو درک کنی، سریع جواب بدی خب منم مشکلات خودمو دارم. این دقیقاً نمونه کمبود همدلیه. همدلی یعنی توانایی دیدن دنیا از دید دیگران. یعنی بفهمی طرف مقابل چه حسی داره و چرا اونقدر به هم ریخته یا ناراحته، حتی اگه از نگاه تو موضوع ساده به نظر برسه. نکته علمی. تحقیقات عصبی نشون دادن بخش‌هایی از مغز مثل اینسولا و anterior cingulate cortex نقش کلیدی در درک احساسات دیگران دارند. تو افراد با ویژگی‌های خودشیفتگی، فعالیت این مناطق کمتره. یعنی ذهن ناخودآگاه اونها کمتر توانایی درک عمیق احساس دیگران رو داره. همدلی دو نوعه. یک، همدلی شناختی، یعنی بفهمی طرف مقابلی چه فکری میکنه. دو، همدلی عاطفی، یعنی بتونی حسشو حس کنی، باهاش ارتباط عاطفی برقرار کنی. افراد خودشیفته ممکنه در همدلی شناختی خوب باشن. یعنی میتونن بفهمن طرف چی فکر میکنه، ولی در همدلی عاطفی ضعیف هستن. یعنی حس واقعی طرف براشون مهم نیست و نمیتونن باهاش همراهی کنن. راهکار؟ تمرین کفش دیگران رو پوشیدن. یعنی هر وقت یکی مشکلی تعریف کرد، تصور کن یه روز جای اون آدم هستی. میتونی سوال بپرسی اگه من جای تو بودم چه حسی داشتم؟ این سوال ساده یکی از قوی ترین تمرین های همدلیه. دیدن فیلم ها و خوندن رمان هایی که از زاویه دید شخصیت های مختلف روایت میشن هم یه تمرین غیر مستقیم برای تقویت همدلیه. نشونه پنجم، نیاز دائمی به مرکز توجه بودن. رفتی مهمونی، موضوع بحث روی یکی دیگه است، اما تو طاقت نمیاری و سریع میپیچونی موضوع رو سمت خودت. خب بذار منم یه چیزی بگم که تو فلانجا برام اتفاق افتاده. اینجا پای need for validation یا نیاز به دیده شدن وسطه. این حس که همیشه باید کانون توجه باشی یکی از نشونه‌های بارز خودشیفتگیه. حقیقتش اینه که هممون نیاز به دیده شدن داریم، اما وقتی این نیاز تبدیل به آتش دائمی میشه، اطرافیان خسته میشن. نکته علمی، این رفتار ریشه در نیاز شدید به تایید بیرونی داره. چیزی که روانکاوها بهش میگن نارسیسیستیک سپلای. یعنی برای فرد خودشیفته توجه و تحسین مثل سوخت میمونه. بدون اون احساس پوچی و بی‌ارزشی میکنه. فرد خودشیفته یک هویت شکننده و آسیب‌پذیر داره. برای اینکه این هویت شکنندش ثابت بمونه و اضطرابش کاهش پیدا کنه، دائما به تایید و تحسین دیگران نیاز داره. راهکار؟ تمرین تقسیم فضا. توی جمع آگاهانه به دیگران هم فرصت بده حرف بزنن.
به ازای هر بار صحبت خودت یه سوال از بقیه بپرس. یاد بگیر بعضی وقتا تماشاگر خوب بودن خودش یه ارزشه. به جای اجرا فقط شنونده باش و لذت ببر. فعالیت‌هایی پیدا کن که مستقل از جمع باشه، مثل نوشتن یا پیاده روی. اینطوری حس ارزشمندی فقط به حضور در مرکز جمع وابسته نمیمونه. نشونه ششم، اعتیاد به توجه. برای فرد خودشیفته، توجه و تحسین مثل اکسیژنه. هر چقدر بیشتر بشه، باز کمه. فرض کن یه دوست داری که هر روز پستای اینستاگرامش رو چک میکنه تا ببینه چند تا لایک و کامنت گرفته. اگه تعداد لایک ها کم باشه، حس میکنه دیده نشده و روزش خراب میشه. اگه زیاد باشه، خوشحال میشه و حس ارزشمندی پیدا میکنه. یه فرد خودشیفته حتی اگر در جمع یا محل کار کاری انجام بده که همه اون کار رو معمولی ببینن، باز هم دنبال تایید میگرده. خب، یکی بهم بگه من عالی بودم. تو روابط عاطفی اگر طرف مقابل کم توجه باشه، سریعاً دچار اضطراب و حس کم ارزشی میشه. حتی ممکن است شبکه‌های اجتماعی به عنوان یه منبع بی‌پایان تایید استفاده کنه. شاید با خودتون بگید این نشونه چقدر شبیه نشونه قبلی هست، ولی یه تفاوت ظریف هست بین نشونه پنجم و ششم. در نشونه پنجم، فرد میخواد همون لحظه و جلوی جمع مرکز توجه باشه. مثلا وسط مهمونی موضوع میکشه سمت خودش. ولی نشونه ششم یه قدم عمیق‌تره. فرد برای اینکه احساس ارزشمندی کنه، مدام دنبال تایید و تحسین بیرونیه، حتی وقتی تنهاست یا توی زندگی روزمره. ساده بگم، نشونه پنجم یعنی میخوام الان همه نگام کنن. نشونه ششم یعنی من فقط وقتی ارزشمندم که بقیه مدام منو تایید کنن. راهکار، تمرین بازخورد درونی. به جای اینکه منتظر تعریف بقیه باشی، بعد از هر موفقیت به خودت نمره بده و بگو من این کار رو خوب انجام دادم. محدود کردن شبکه‌های اجتماعی. زمان مشخصی برای چک کردن لایک و کامنت بذار تا مغزت کمتر شرطی بشه. تمرکز روی ارزش‌های پایدار، مثل یادگیری مهارت یا کمک به دیگران. اینا چیزایی هستن که وابسته به تایید لحظه‌ای نیستن. نشونه هفتم، ناتوانی در آسیب پذیری. یکی از سخت‌ترین چیزا برای فرد خودشیفته اینه که بگه نمیدونم یا اشتباه کردم، چون فکر میکنه ضعف نشون دادن مساوی با بی‌ارزشیه. نکته علمی، تحقیقات مربوط به attachment theory میگن ریشه این موضوع معمولاً تو کودکیه. وقتی بچه بابت احساساتش مسخره میشه یا نادیده گرفته میشه، تو بزرگسالی یاد میگیره دیگه هیچ وقت آسیب پذیری نشون نده. آسیب پذیری کلید رابطه های صمیمانه و واقعیه. وقتی جرأت داری ضعف‌ها و اشتباهاتتو نشون بدی، رابطه ها عمیق‌تر میشن و آدمای درست دور و برت جمع میشن. برعکس، اگر همیشه بخوای قوی و بی‌عیب جلوه کنی، فاصله و بی‌اعتمادی ایجاد میکنه. راهکار، یه تمرین ساده اینه که هر روز یه لحظه به خودت بگی امروز یه ضعفی داشتم و ایرادی نداره که نشونش بدم. حتی یه جمله کوتاه مثل راستش نمیدونم چطور جواب بدم میتونه تمرین خوبی باشه و کم کم آدم راحت‌تر آسیب پذیر میشه. نوشتن ترس‌ها. قبل از اینکه با کسی در میون بذاری، ترست رو روی کاغذ بنویس. این کمک میکنه ذهنت آماده پذیرش آسیب پذیری بشه. نشونه هشتم، حساسیت شدید به انتقاد. تصور کن به همکارت میگی ایدت خوب بود، فقط اگه فلان بخشش رو ساده تر میکردی بهتر میشد. واکنش آدم سالم اینه آها جالبه، مرسی از نظرت. اما یه فرد خودشیفته ممکنه یا سریع عصبانی بشه، یا قهر کنه، یا شروع کنه به حمله متقابل. چرا این اتفاق میفته؟ خودشیفته ها در ظاهر اعتماد به نفس بالایی نشون میدن، ولی واقعیت اینه که خسته درونیشون شکننده است. انتقاد، حتی کوچیک و سازنده، برای اونها مثل ضربه به عزت نفسشونه. به همین دلیل یا حالت تدافعی میگیرن یا شروع میکنن به تحقیر دیگران تا دوباره حس برتری پیدا کنن. مثال ملموس، تو رابطه عاطفی به جای شنیدن میتونی بیشتر به من توجه کنی، سری میگه تو زیادی توقع داری.
تو محیط کار وقتی رئیس میگه گزارشت ناقصه، ممکنه روزها ناراحت بشه یا حتی نقشه انتقام بکشه. راهکار: اگه حس کردی از یه انتقاد کوچیک به شدت ناراحت شدی، قبل از واکنش سریع یه مکث کن و از خودت بپرس واقعاً این حرف حمله به من بود یا فرصتی برای بهتر شدن؟ یاد گرفتن مدیریت انتقاد یکی از مهمترین کلیدها برای رشد فردیه. چیزی که متاسفانه فرد خودشیفته به سختی میپذیره. تمرین مکث 3 ثانیه‌ای. وقتی کسی انتقاد میکنه، قبل از جواب دادن 3 ثانیه صبر کن. این مکث جلوی واکنش تدافعی رو میگیره. جلو کردن من از عمل کرد. یاد بگیر انتقاد به معنی تو بدی نیست، بلکه این کار میتونست بهتر انجام بشه. پرسیدن سوال به جای دفاع. وقتی انتقاد شنیدی، بپرس میتونی بیشتر توضیح بدی؟ این نشون میده آماده شنیدن هستی و ذهنت بازتر میشه. خب حالا باید چی کار کنیم؟ قرار نیست با شنیدن این نشونه ها به خودمون برچسب بزنیم. این یه زنگ بیدار باشه. چون تا خودآگاهی نباشه، تغییری هم اتفاق نمیافته. اولین قدم آگاهی. وقتی تو موقعیتی هستی که مثلا داری تقصیر رو گردن بقیه میندازی، یه لحظه وایسا و فکر کن آیا من مقصر نبودم؟ دومین قدم تمرین همدلیه. یعنی تو گفتگوها بیشتر شنونده باشی تا گوینده. سومین قدم اجازه دادن به آسیب پذیریه. گاهی بگی راستش امروز خیلی خسته‌ام و نمیدونم چطور باید از پسش بر بیام. این جمله شاید ساده باشه، اما میتونه پیوند عاطفی بسازه. چهارم، مراجعه به رواندرمانگر. خیلی وقتا تنهایی نمیشه. درمانگر کمک میکنه این الگوها رو ببینی و کم کم تغییر بدی. جمع‌بندی. خودشیفتگی مثل نمک تو غذاست. یک کمیش لازمه، زیادش همه چی رو خراب میکنه. این که ما بعضی وقتا 1-2 تا از این نشونه‌ها رو داشته باشیم طبیعیه و حتی سالمه. ولی اگه چند تاشون با هم و شدید توی زندگیمون حضور دارن، شاید وقتش بیشتر روی خودمون کار کنیم. رفقا مرسی که تا آخر این ویدیو با من بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، لطفاً اون رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و از ما با لایک و کامنت و سابسکرایب حمایت کنید. امیدوارم همین امروز یکی از این نکته ها رو توی زندگیتون امتحان کنید. یادتون نره، تغییر دیدگاه یعنی تغییر زندگی. خدا نگهدار.